روز بخیر بینندگان عزیز، سرخط خبرها را از استودیوی مرکزی رادیوی آزادی پیشنهادی شما میکنید. در 10 دقیقه بعدی از آن خواهیم گفت که تومان در تاجیکستان باعث به تأخیر افتادن پرواز چندین هواپیما شده است. نسبت دو دختر نابالغی که یک همسالشان را لطو کوب کرده به دریا پرتافتند، پرونده جنایتی باز شده است. سازشنامه پرداخت نفقه برای شهروندان کشورهای سابق شوروی که روسیه از آن بیرون شد به اجرا درآمد و در قرقیزستان سرودخوانی با فناگرام را منع کردند. در 24 ساعت گذشته روسیه حمله‌هایش به اکثرا هدف‌های ملکی در اوکراین را ادامه داده است. طبق گزارش‌هایی که صبح 3 ینور نشر شدند، نظامیان روسیه 6 پرتاب موشک، 52 حمله هوایی و 77 حمله توسط پایگاه‌های موشکی عملی کردند. در همین حال اوکراین مسئولیت حمله موشکی به پایگاه موقتی نظامیان روسیه در ولایت اشغال شده دونیتسک را بر دوش گرفته است. ستاد کل نیروهای مسلح اوکراین روز 2 ینور در شبکه اجتماعی فیسبوک نوشت که تا 10 واحد نظامی و سلاح و مهمات نظامی روسیه در شهر مکیفکا ولایت دونیتسک محو گردانیده شد. روسیه خسارات در این حمله را تصدیق کرد. در اظهارات ستاد نظامی روسیه فوت 63 افسر و سرباز اعتراف شده است. اما جانب اوکراینی و رسانه‌های جانبدار روسیه در شبکه‌های اجتماعی تخمین کردند که در این حمله نیروهای اوکراین صدها نظامی روس به هلاکت رسیدند. با سبب فرآمدن تومان چندین هواپیما نتوانستند سری وقت در فرودگاه دوشنبه پایین شوند. در جدول پروازهای فرودگاه تاجیکستان نشان داده شده است که امروز 8 پرواز به تأخیر افتاده است. هواپیماهای شرکت اورال و یوتیرو سامون ایر باید از میونخن، مسکو، سمر، یکاترینبورگ، کراسنویارسک و الماتا از صبح تا نصف روز دوشنبه به تاجیکستان می رسیدند، اما پرواز صورت نگرفته است. همچنین هوای نامساعد 6 پرواز دیگر از تاجیکستان به سمت الماتا و چند شهر روسیه را موقتا لغو کرد. تأخیر در پرواز 10 مسافران ناراحت و سرسام کرده است. برخی از مسافران در فرودگاه دوشنبه میگویند از شب انتظار پرواز به سمت روسیه هستند. مسافرانی که در فرودگاه کولوب و بیشکک پرواز را انتظارند به رادیوی آزادی شکایت کردند که آنها را در شرایط بد نگه می‌دارند. تفصیلات این موضوع را در برنامه اخباری آزادی پیشنهادی شما می‌کنیم. سال 2023 طبق تقویم مولچر سال خرگوش است. جانوری خورجوسایی که بنا به باورها هنگام ضرورت میتواند برای حمایت از خود و فرزندانش بدون هراس مبارزه برد. در عرفه سال نو میلادی خریداران خرگوش در تاجیکستان بیشتر شده است. مشتریان اصلی والدانی بودند که خواستند با این جانور فرزندان خود را خوشحال کنند. درباره خصوصیت و طبیعت این جانور همکاران ما گزارش ویدیویی تهیه کردند که در برنامه اخباری آزادی آن را تقدیم شما میکنیم. مقامات در شهر اصفهان علیه 2 دختر نابالغی که در نوار همسالشان را لطو کوب کرده به دریا پرتافته بودند پرونده جنایتی باز کردند. آنها را با گمان اوباشی و غارتگری به حبس گرفتند. نوار آزار یک دختر نورس از سوی 2 همسالش ماه دکبر در شبکه‌های اجتماعی سر و صدای زیاده به پا کرد. مقامات ملیسای شهر اصفهان در گزارش روز 31 دکبر قضیه را به تفصیل شرح داده گفتند دختران با این راه برای سرکشی همسالشان از اجرای دستور آنها او را جزا دادند. سبب دیگری مورد لطو کوب قرار دادن دختر نورس پسری بوده است که گویا با گناه او کارش به ملیسا افتاده است. نظر دختران بازداشت شده و پیوندان آنها به قضیه دسترس نیست. اما بنا به اطلاع خورسند مراد فاضلوف سردار شعبه کارهای داخلی در اصفهان دختران نابالغ از عائله‌های ناسالم بوده تا بازداشت هم در قید نورسان دشوار تربیت و آواره‌گرد قرار داشتند. با گفته او دختران بازداشت شده جای تحصیل نمی‌کردند. دختر دیگری که جریان آزار و اذیت نورس را از سوی 2 همسالش نوار می‌گرفت نیز بازداشت شده به اوباشی و جلب نورسان به جنایت متهم شده است. سازشنامه کفالت پرداخت نفقه برای شهروندان اتحاد دولت‌های مستقل که روسیه از آن خارج شد از 1 ینور به اجرا درآمده است. سازشنامه مذکور 24 می در دومای دولتی قبول گردیده بود. طبق این سند روسیه دیگر بر شهروندان شوروی سابق که در دولت‌های همسایه
زندگی میکنند نفقه نمیدهد. با گفته مسئولان وزارت مهنت روسیه، علاقه با اکثریت کشورهای عضو اتحاد دولت‌های مستقل سازشنامه‌های نوی دو جانبه یا بسیار جانبه درباره نفقه به امضا رسیدند. از جمله پارلمان تاجیکستان روز 13 اپریل امسال سازشنامه را با روسیه درباره نفقه مهاجران به تصویب رساند. بر پایه آن مهاجران تاجیک که هنگام کار در روسیه انداز اجتماعی می‌سپارند در وقت بازنشستگی از این کشور نفقه گرفته می‌توانند. در قرقیزستان از آغاز سال نو استفاده فناگرام را منع کردند. طبق فرمانی که وزیر فرهنگ آن کشور امضا گذاشت، استفاده فناگرام هنگام هنرنمایی در تئاتر و کینوتئاترها، آثارخانه و کلوب‌ها، کتابخانه‌ها و انشاءات ورزشی منع است. بنابر آن هنگام نقض فرمان رهبران ورزشگاه و مسئولان برنامه‌ها به جوابگری کشیده خواهند شد. درباره جزا یا جریمه چیزی نگفتند. موضوع منع سرودخوانی با فناگرام در قرقیزستان چند سال باز بحث می شود. در تاجیکستان نیز این موضوع مطرح است. اکثر آوازخوان‌های جوان را برای استفاده فناگرام در برنامه‌های هنری تنقید می‌کنند. حالا از قربی اسعار در تاجیکستان میگویم. بانک ملی برای روز 3 ینور قربی 1000 روبل روسی را 144 سومانی و 20 درم، $1 آمریکایی را 10 سومانی و 20 درم و 1 یورو را 10 سومانی و 92 درم مقرر کرده است. قربی رسمی بانک ملی از قربی اسعار در بانک‌های تجارتی فرق می‌کند. تشکر که ما را همراهی کردید. اخباری بیشتر را در صفحه‌های رادیوی آزادی پیدا و تماشا کنید. شما را ساعت 17 به وقت مسکو و ساعت 19 به وقت تاجیکستان در برنامه اخباری آزادی انتظاریم. تا دیدار در برنامه اخبار.